الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. براتون آرزوی توفیق و سعادت همیشگی میکنم در دنیا و آخرت. و اما موضوع مهمی که امروز درباره اون صحبت خواهیم کرد یکی از ارکان مهم اسلام هست، رکن پنجم که معروف هست رکن حج. امروز در مورد یکی از ستونهای مهم اسلام صحبت میکنیم و جایگاه اون رو و همچنین احکامی که متعلق به این اصل از اصول دین اسلام چگونه آمده است و سپس خواهیم پرداخت به این که صفت حج پیامبر علیه السلام چگونه بوده است، ویژگی های اون رو خواهیم پرداخت. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ محمد رسول هاشمی هستند. عرض سلام دارم خدمت. علیکم السلام. متشکرم قبول زحمت فرمودید و صحبت مقدماتی با بینندگان بفرمایید تا شروع کنیم. خواهش می‌کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. ما بعد. منم خدمت شما آقای زهرابی و خدمت تمام بینندگان شبکه جهانی شارجه عرض ادب و احترام دارم و ان شاء الله خداوند توفیق بده بتونیم این رکن مهم رو به خوبی به مردم برسونیم. بله، بسیار متشکرم. اما در صحبت کردن در مورد حج یه بودش برمیگرده به حجاج که باید اونها که به حج میرن احکام شرعی رو درباره حج رعایت کنن و همچنین مقاصد حج رو. و بخش دیگر اون مرتبط به کسانی است که به حج نرفتند و چه اعمالی رو در این روزها باید انجام بدن و چه کارهایی باید بکنن. ابتداً توصیاتتون به کسانی که میخوان عازم خانه خدا هستند و عازم حج هستند چه کار باید بکنن؟ بله. بعضی از توصیه‌های مهم که حجاج باید رعایت بکنن، اولا اخلاص نیت هست برای خداوند. هدفشون از حج فقط رضای خداوند باشه، نه اینکه به اونها گفته بشه که حاجی یا اینکه به حساب تعریف و تمجید از اونها بشه، بلکه هدف خالصانه برای خداوند باشه. چون هر عبادتی اگر خالصانه برای خداوند نباشه اون عبادت ارزشی نداره. پس مهمترین توصیه اینه که ما اخلاص نیت برای خداوند داشته باشیم. و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. پس همیشه در عبادتمون باید اولین توصیه اینه که ما اخلاص نیت برای خداوند داشته باشیم. دومین توصیه اینه که حجی که شخص میخواد بره، خب باید انسان مال داشته باشه و پولی داشته باشه که بتونه به این سفر بره. سعی بکنه که مالی که برای سفر حج میگذاره مال حلال باشه و از طیب باشه. و زیرا خداوند چنان که در حدیث این الله طیب لا یقبل الا طیبا، خداوند پاکیزه است و جز چیزای پاکیزه چیزی رو قبول نمیکنه. پس مال حلال باشه، نه مالی که با مال حلال حج کنه و در اون مال هیچ گونه شبهه‌ای وجود نداشته باشه. بله. مسئله بعدی اینه که انسان توبه بکنه، چون خلاصه حج آخرین رکن از ارکان اسلامه و مهمترین رکن هست و باید انسان توبه بکنه و خالصانه از گناهانی که قبل انجام داده انسان توبه بکنه و رد مظالم بکنه. یعنی اگر حق دیگران در گردنش هست، حقوق دیگران رو به اونها بازگردونه. اگر ظلمی کرده، ستمی کرده، مال کسی گرفته به ناحق یا زمین کسی رو به ناحق گرفته، این اموال رو به صاحبانش برگردانه و توبه خالصانه بکنه که دیگه به سوی گناه بر نگردد. این خیلی مظالم خیلی مهم هست. یعنی امروز خیلی هستن که عازم حج میشن در حالی که حقوق دیگران برگردنشون هست. مال دیگران رو خورده اند، خون دیگری رو ریخته اند. خیلی تعجب هست. یعنی میبینی کسی مدتی پیش یکی از بینندگان عزیز پیام داد و سوال میکرد که یک کسی برادرش رو کشته و بعد از اون هم رفته حج چند بار و حج کرده و در نتیجه اون برای خودش میگه حج کردم و گناهم پاک شده و هیچ مشکلی هم ندارم. یا کسان دیگری که مرتکب اعمال شنیعی میشوند ولی خب حالا میرم حج خودم و گناهمو پاک میکنم. این فهم از مسائل دینی چگونه است؟ بله. نگاه استاد،
خداوند حق خودش رو ممکنه ببخشه ولی حق الناس رو هرگز نمیبخشه مگر اینکه انسان بره حلالی به طلبه، حلال بودی به طلبه، یا اینکه حق رو به صاحب حقش برگردونه. زیرا خداوند اون چی که بسیار به اون اهمیت داده که حقوق دیگران رو نباید زیر پا گذاشت، حق دیگران رو نباید ضایع کرد. خداوند در قرآن کریم میفرماند ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل و تدلوا بها الی الحکام لتأکلوا فریقا من اموال الناس بالباطل. این در مورد مال خداوند میگه که به ناحق نباید انسان مال دیگران رو ضایع بکنه و تباه بکنه، چه برسه به جان انسان، چون جان انسان جزو کلیات خمس هست. حفظ نسل جزو کلیات خمسه و اسلام بسیار به اون اهمیت داده که یعنی عبادات نمیتونه کفاره گناهانی باشه که مرتبط به حقوق دیگران هست. این حقوق چه حقوق مادی باشه، چه حقوق نفس و جان باشه. و حتی در روز قیامت حدیث مهمی هست که میفرماید در اولین چیزی که روز قیامت از اون سوال میشه یکیشون نماز، دیگری الدماء، خونهایی که ریخته شده است. یعنی دومین سوال یا اولین سوال در بعد عبادی نماز و در بعد حقوق دماء، خونهایی که ریخته شده است. لذا انسان باید بسیار بسیار حریص باشه بر این که چنین اقدامی رو نکند. و حالا جای بحث در مورد این که چقدر گناه بزرگی است و چه مشکل بزرگی رو ایجاد خواهد کرد بگذاریم، چون بحث ما بحث حج. و ما کان لمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطأ. یعنی اگر ممکنه به صورت اشتباهی انسان یعنی قتل انجام بده، ولی به عمدن هرگز. کسی که عمدن یعنی قتل انجام بده که دیگه خیلی خطرناک است و حتی بسیاری از یعنی در آیات قرآن هم هست که این شخص دیگه جهنمی میشه، کسی که حق یعنی زندگی از کسی رو به ناحق بگیره. بله، در اون آیه که در سوره لقمان هم هست، سوره فرقان هست، ومن يفعل ذلك يلقى اثاما يضاعف له العذاب يوم القيامه ويخلد فيه مهانا. یکی از اون موارد قتل هست و یکیش هم زنا هست. بله میفرمودید در بحث توصیه هایی که به حجاج هست. بله، از توصیه های دیگر اینه که انسان دوستان خوبی اختیار بکنه در سفر حج، چون دوستان خوب باعث میشه که انسان تشویق بکنن به کارهای خوب، به کارهای درست، به عبادت، به ذکر و دعا و اینها. پس انتخاب دوست خوب و دوست مناسب خیلی مهمه در سفر حج، که اگر خدای نکرده انسان کسالت بکنه یا تنبلی بکنه در عبادت، در طاعت، در بندگی، حتی اگر نیازی پیدا بکنه. ببینید دوستی که خوب باشه انسان اگر خب سفر به هر حال بیماری وجود داره، مشکلات دیگه وجود داره، چه بسا انسان دچار عارضه‌ای بشه و اگه دوست خوبی همراه باشد کمکت میکنه و اعانه میکنه به اینکه بتونی عبادت رو حداقل انجام بدی، مخصوصا اگه این دوستان آگاهی باشن که از احکام حج بدونن. بله. از دیگر توصیه اینه که اختیار کاروان خوب. امروزه بسیاری از کاروان ها هدفشون هدف دنیوی است، اینه که پولی از مردم بگیرن و اونو ببرن سفر حج و زود برگردن. بله، خب چیز بدی هم نیست، مهم نیست این که هدفش چیه، چون این تجارت و شرع منع نکرده. یعنی انتخاب کاروان خوب. بله. چون بعضی کاروان ها حقیقتش از بس عجله میکنن و شتاب میکنن، ممکنه بعضی از مناسک حج رو خوب نتونن افراد انجام بدن یا براشون سخت بگذره. پس انتخاب کاروان خوب که اونها رو یاری بده به انجام دادن مناسک خوب و اینکه حالا همراه اون کاروان مبلغی باشه یا راهنمایی باشه که از احکام دین اینا بدونه، از احکام حج و مناسک حج بدونه، این خیلی مهمه. و از دیگر توصیه رفتار درست و خوب در سفر حج، که انسان واقعا اخلاق خوبی داشته باشه، رفتارش خوب باشه و با دیگران به خوبی رفتار بکنه، بد اخلاق نباشه، به دنبال جر و بحث اینا نباشه. این مهم هست. درست. همچنین فرا گرفتن احکام حج. کسی که میخواد به سفر حج بره حتما باید مناسک حج رو بخونه، یاد بگیره، لااقل تا اونجایی که در توان داره
بدون چی میخواد انجام بده و چی کار باید بکنه. خیلی هستن که به حج میرسن نمیدونه میخواد چی کار بکنه، اصلا سردرگم میشه. بله. نمیدونه که مثلا حالا طواف چیه یا چطوری باید طواف بکنه یا سعی چطوری هست، چگونه باید سعی بکنه، اینها اصلا نمیدونن بعضیاشون. پس قبل از رفتن به سفر حج خوبه که کلاس هایی داشته باشه یا کتابی داشته باشه که این مطالعه بکنه و احکام رو یاد بگیره. یعنی احکام حج رو یاد بگیریم. بله. امروز تنها کتاب هم نیست، ما خودمون در شبکه تلویزیون شارجه برنامه‌های زیادی رو در باب احکام حج داریم. اگه یوتیوب سری بزنن میتونن این برنامه‌ها رو ببینن. این برنامه‌ها رو ببینن و کل احکام حج رو به شکل مفصل و واضح و روشن توضیح داده شده و دچار هیچ خللی نخواهد شد. الحمدلله امروز الحمدلله امکانات زیاد از تصویری هست، توضیحی هست، بله، با انیمیشن هست، تلویزیون هست، برنامه‌های شرح و تفسیر این احکام وجود داره. الحمدلله. بله. از دیگر امور اینه که توصیه شخص به خانوادهش که خانوادهش رو به تقوا توصیه بکنه، وصیت کنه، وصیت بکنه. بله، به تقوای الهی که البته وصیت کردن احادیثی در بابش اومده، شاید مرتبط تنها به حج هم نیست. همیشه میگه بله، همیشه هیچ مؤمنی نخوابد مگر اینکه وصیتش بر زیر پالشش باشه، یعنی وصیتش رو هر شب نوشته باشه. اگه حقوقی برگردنش هست، اگه حقی برگردن دیگران داره، اون توصیه های عمومی که وجود داره انسان بنویسه اون عمومیه. همیشه این توصیه باید باشه و اون هم توصیه به تقوا، توصیه به این کار خیر. بله. همچنین خداحافظی کردن با خانواده، با دوستان، با آشنایان چون سفر حج خلاصه سفر مشقتباری است و سختی است و خیلی ممکنه در سفر حج خلاصه برن و بر نگردن. امروزه مشکلات زیاده و ازدحام زیاده، خیلی ها زیر پا میشن در سفر حج و البته خیلی آسون شده، خدمات بسیار خوبی هست الان الحمدلله خیلی آسون شده، ولی خب باز هم انسان باید دقت بکنه و تلاش بکنه که خودش رو در مهلکه نندازه. پس اینه که انسان خداحافظی بکنه با دوستان، با آشنایان، با خانواده‌اش و کسانی که تودیع میکنن یا ودا میکنن همراه و به همراه مسافر میرن. و شما یه مطلبی رو اشاره فرمودید در باب وصیت کردن. آیا وصیت کردن طبق اون حدیث که میفرماید انسان مؤمن شب قبل اینکه بخوابه وصیتش رو بکنه، آیا وصیت کردن واجب هست؟ خب طبق این حدیث واجبه دیگه، یعنی باید انسان، یعنی اگر هر شب ما وصیتامون رو ننوشتیم گناه کردیم؟ خلاصه اگر گناه نباشه خلاف دستور پیامبر صلی الله علیه و آله هست. و خب مخصوصا اگر انسان در یک موقعیتی مثل سفر حج باشه یا سفر دیگری، بهتر این است که همه توصیتاشو کرده باشه تا حقی برگردنش نمونه. بله، چون مشکل اینه که استاد امروزه ممکنه حقوقی باشه که فرزندان یا خانواده ندونن که چه حقی در گردن پدر هست و خصوصا حقوق مالی. بله. خب اینا رو باید انسان ذکر بکنه که مثلا طلبکار هست یا بدهکار هست یا هر چیزی، که خانواده بدونه که واقعا پدرشون چه حقوقی داره و چه حقوقی در گردنش هست. بله. اگه اجازه فرمایید توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز، در باب حج صحبت کردیم و اولین صحبت ما در بحث توصیه هایی بود به کسانی که عازم خانه خدا هستند و این رعایت این توصیه ها، رعایت این مواردی که در این مبحث اول صحبتمون شد بسیار مهم هست، از جهت اینکه این توصیه ها هست که به شما راه درست رو نشون میده، از جهت اینکه حداقل ورودتون به حج یک ورود سالم و درست و صحیح باشه. میفرمایید در بحث توصیه های دیگه حج. گفتیم خداحافظی کردن با خانواده، با دوستان، اینها کسانی که بدرقه مسافر میکنن سنته که بگن استودع الله دینک و امانتک و خواتیم اعمالک. بله، اونها رو به خدا بسپارن. و این دعا معنیش چی است؟ استودع الله یعنی تو رو به خداوند میسپاریم، دینت و امانتت و خاتمه عملت. چون انسان چه بسا دیگه آخرین اعمالش باشه. ممکنه چه دعای زیبایی، چه دعای زیبایی. بله. و این شخص که این دعا رو میشنوه در جواب اونها میگه که استودعک الله الذی لا تضیع ودائعه. چه جالب. اینم میگه که منم شما رو به خداوند میسپارم، اون خدایی که هرچی به او سپردی ضایع
نمیکنه. امانت رو ضایع نمیکنه. و این حقیقت این دعا خیلی مهمه. یعنی انسانی که فرزندش خصوصا صبحگاه به مدرسه میفرسته یا به جای میفرسته یا خودش مثلا میره سر کار، این دعا رو اگر بکنه و این دعا رو بخونه، خداوند او رو حفظ میکنه. این بسیار مهمه دعا کردن این دعا، خصوصا در هر حالت، در هر یعنی خارج شدنی و رفتن حالا به سفر یا به سر کار یا به هر جا، نه اینکه فقط این مختص حج باشه. یعنی در هر امور انسان خوبه که خودش رو به خداوند بسپاره و خداوند هست که حافظ و نگهبان او میشه. از دیگر توصیه اینه که انسان طلب اجر از خداوند بکنه. سفر حج یعنی به قصد اجر، به قصد اجر بره. و در حدیث ما داریم که من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدته ام. از آثار حج این هست. بله، کسی که سفر حج بره و واقعا در این سفر مرتکب گناه و معصیت اینا نشه، از گناهان پاک میشه همانند روزی که از مادر متولد میشه. این به شرطی که انسان طلب اجر از خداوند بکنه و نیتش خالصانه برای خداوند باشه. قصد شما از طلب اجر این هست که به نیت اجر بره، نه به نیت ریا، نه به نیت سمعه، نه به نیت چیز دیگری. تجارت هدفش کسب اجری باشه که خداوند اون رو بر مؤمنین و بر حجاج وعده داده. بله. از دیگر کارهایی که یا توصیه‌ای که باید شخص رعایت بکنه، از کارهای فسق و فجور و جنگ و دعوا و اینا خودداری بکنه در حج. خداوند در قرآن کریم می‌فرماید الحج اشهر معلومات فمن فرض فیهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. در حج دیگه انسان برای عبادت رفته، برای یعنی تقرب به خداوند رفته، برای اینکه خودش رو از اون شوائب زندگی و از اون گناهان پاک بکنه. دیگه اونجا جای جنگ و جدال و جای دعوا و جر و بحث نیست با دیگران. انسان گذشت. خیلی جالبه این حدیثی که فرمودید، آیه قرآن کریم ببخشید، اون آیه‌ای که در قرآن کریم اومده فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، 3 تا مطلب رو فرمود. فلا رفث یعنی اگه شما کسی که میخواد بره حج این 3 تا چیز رو باید ترک کنه. یکی رفث رو، دیگه فسق رو و دیگری جدال رو. این یکی توضیح بفرمایید. بله، فلا رفث یعنی بسیار از آنها گفتن که مقصود جماع کردن هست در مسائلی که مرتبط به جنس مخالف است. ولا فسوق یعنی هیچ کاری، هر کاری. ببین نظر کردن، لمس کردن، خب اونجا یک جای ازدحام وجود داره. یا کسی که همسرش همراهش است، مقاربت جنسی و هر چیزی که مرتبط به این موضوع هست، خداوند فرموده است که کنار گذاشت، این رو باید ترک کنید. بله. ولا فسوق یعنی فسق و کارهای فسق و فجور. بله، فسق و فجور انجام نداد، کارهای خلاف شرع انجام یعنی تمام گناهان رو شامل میشه. تمام گناهان رو کنار بذاره. دیگه گرد گناه نگرده. یعنی قصدش و هدفش چیه؟ لله است، اینجا برای خدا رفته. دیگه اینها رو باید انگار اصلا نمیبینه. یعنی باید چشمش از همه اینها پوشیده باشه و دیگه یعنی حتی از جمله فسقی که امکان داره وجود داشته باشه این که خب در اونجا هستی مال کسی رو ببره، نمیدونم غیبت کنه، دروغ بگه، خیانت کنه، اینا همه فسقن. هر کار خلاف شرع اینا همه فسقن. بعضیا به قولن هدفشون اینه که برای حج رفتن اینه که مال دیگران رو ضایع بکنن یا بدزدن، یا یعنی کلا برای این هدف میرن در ایام حج. خیلی هستن که این گونه میرن، دزدان ماهری هستند که فقط به قصد بردن مال حاجی میره. حالا اگر به این قصد هم نرفته باشه، همونجا بر همه ممنوع هست که کسی که دچار فسق و فجور بشه منع شده. خداوند در قرآن کریم فرموده. بله. ولا جدال، دیگه جنگ و دعوا نکنه، یعنی به این و اون نپره، یعنی با کوچکترین جر و بحث نکنه، جدال نکنه. حتی جر و بحث عادی هم یعنی نکنه. این خیلی مهمه. چون در حج خب به هر حال ازدحامه. در حج فشار روحی روانی هست. آره ازدحام وجود داره. خب همه اینها گاهن میبینی در یه جا تجمع میکنن، یا در حجر الاسود یا در زمزم یا در رمی یا در رمی یا در طواف. اینها باعث میشه احتکاکی به وجود بیاد. امکان داره کسی مورد آزار جسدی قرار بگیره به غیر عمد. شاید این نتیجهش بشه اینکه جدال صورت بگیره. و وقت رمی جمرات میبینی که همه سنگ دارن پرت میکنن به
اون ستونی که به عنوان جمره هست چه بسا این سنگ به سر کسی دیگری بخوره و سبب جدال فراهم هست. لذا خداوند فرمود جدال نکنید. بله. آخرین توصیه‌ای که انسان ایام حج رو غنیمت بشمارد برای ذکر و دعا و اینا. بله. پس استغلال وقت در ذکر و دعا و طاعت و عبادت و بندگی، خصوصا یعنی انسانی که به اونجا میره سعی بکنه حتما در مسجد الحرام نماز بخونه. بله. به مسجد الحرام بره. بله. زیرا هر نمازی که در مسجد الحرام خونده بشه معادل 100,000 نماز هست در غیر مساجد دیگر. بله. شما نگاه کنید 100,000 نماز یعنی یک نماز معادل 100,000 نماز است. آیا در خود مسجد الحرام این رو بخونی یا در هر جای حرم؟ نه، در جای حرم، در هر جای حرم باشه که متصل به مسجد الحرام باشه. 100,000 نماز روزی 5 بار اگر بخونیم میشه 500,000 نماز. شما دقت بکنید و بشمارید که ما روزی 5 نماز میخونیم، در ماه چقدر میشه؟ 150 نماز میشه. خب این نقطه خیلی جالبه. بدونن حجاج برای عبادت رفتن، نه رفتن که برن آثار باستانی ببینن. نه بعضیا میرن مساجد دیگه، جاهای دیگه میبینن، مثلا میبینن فرضی در خونه میخوابه یا میره مساجد دیگر، یا در داخل هتلش داره نمازش میخونه. در هتل نماز میخونه. سعی بکن انسانی که شما یک بار در عمرتون فرصت پیدا میکنید به حج برید، از این غنیمت ها باید استفاده بشه. هر نمازی 100,000 نماز هست. 100,000 نماز معادل چند سال هست که شما نماز بخونید؟ شما در یک ماه میشه 150 نماز، در سال میشه این فقط از جهت اجره، وگرنه جای فرض رو نمیگیره. کسی بگه من یک پس میرم حج دیگه تا آخر عمر نماز نمیخونم. بله. خب اجر و پاداش نصیب انسان میشه. بله. پس این رو باید دقت کرد. این از اموری است که و توصیه‌ای است که حجاج باید رعایت بکنه. بله، بسیار بسیار مهم. میریم سراغ بعضی از مسائلی که حالا قبل از اینکه وارد احکام حج بشیم در مورد کسانی که مشرف نشدند به خانه خدا و حج نصیبشون نشده، چیکار باید بکنن؟ چه اعمالی وجود داره برای دیگر مردمانی که در مسلمانانی که حج نرفتن؟ بله. خداوند سبحان از نظر لطف و رحمتش هرگز بندگان دیگرش رو فراموش نکرده. اونهایی که رفتن سفر حج یک نوع اجر و پاداش نصیبشون میشه و اونهایی که موندن در محل زندگیشون خداوند باز براشون یک اجر دیگری نوشته و اون ایام 10 ذوالحجه است و اون ایامی که خداوند در قرآن کریم والفجر و لیال 10 قسم خورده به 10 روز ذوالحجه و این 10 روز چنان که در حدیث اومده که ما من ایام العمل الصالح فیهن احب الی الله من هذه الایام. بله. اصحاب فرمودند ولا الجهاد فی سبیل الله، رسول الله فرمود ولا الجهاد فی سبیل الله الا رجل خرج بماله و نفسه ولم یرجع من ذلك بشیء. بله. یعنی اینقدر این ایام اجر و پاداش داره که حتی از جهاد در راه خدا ارزشش بالاتره و رسول الله یعنی از رسول الله سوال شد که حتی جهاد در راه خدا هم یعنی اینقدر اجر پاداش نداره؟ فرمودن نه، مگر کسی که با مال و جانش بره و دیگه بر نگرده. یعنی اینقدر این ایام عظیم هست و عزیز هست و اجر و پاداش داره که اون افرادی که موندند و به سفر حج نرفتن دقت کنن این ایام رو در طاعت و عبادت و خواندن قرآن و ذکر و دعا و حتی روزه اینها انواع اقسام عبادات. انواع اقسام مشهور هست به روزه گرفتن، حتی در بعضی از جاهای در بعضی از کشورها اسم خاص روزه حاجیان مثلا میگن. میگن روزه 9 روزه یا یه چیزی به این عبارت. آیا روزه اختصاصا روایتی دربارش هست که روزه بگیرید یا اینکه از ضمن همون اعمال روزه وارد نشده که تو حتما 9 روز باید روزه بگیری؟ یعنی العمل الصالح رسول الله فرمودن ما من ایام العمل الصالح فیهن. ولی از صحابه بودن کسانی که روزه بودن، ولی میگم که خب روزه هم از اعمال صالح هست. بله. ولی این که فقط اگر شخص روزه نگرفته هیچ کاری نکردن اینطوری نیست که ما فقط اجبارش بکنیم که حتما تو باید روزه بگیری.
فقط روزه در روز یوم عرفه درش حدیث وارد شده که اون هم روز 9 ذی‌الحجه هستش. روز عرفه. روز عرفه سنت مؤکد بله، است. سنت مؤکد است و این به خاطر چی؟ به خاطر عظمت این روز که حاجیان در روز عرفه، یعنی روز 9 بله، روز 9 ذی‌الحجه، ذی‌الحجه حاجیان در صحرای عرفه جمع میشن و خداوند در اون روز نزول میفرمایند به آسمان دنیا و یعنی افتخار میکنن به بندگانش که در اون صحرای عرفه حاضر شدند و تباهی میکنه نسبت به ملائکه. میگه که بندگان من نگاه کنید چگونه اومدن و از من طلب آمرزش و مغفرت میکنن. و به همین خاطره که خداوند برای غیر حاجیان این روز رو قرار داده و فضیلت این روز پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که کسی که روز عرفه روزه بگیره معادل آمرزش گناهان 2 سالش میشه، سال قبل و سال آینده. یعنی 2 سال آمرزیده میشه. صوم یوم عرفه یکفر السنة الماضیه والباقیه. پیامبر صلی الله فرمودن که روز عرفه سال قبل و سال آینده رو گناهانش میامرزه، گناهان صغیره. پس این خیلی عظیم هست که انسان یک روز روزه بگیره و 2 سال گناهانش آمرزیده بشه. چقدر عظمت هست و چقدر بزرگی این روز رو میرسونه که انسان باید سعی بکنه این روز رو در روزه سپری بکنه و طلب اجر از خداوند بکنه. بسیار عالی. در مورد روزه فرمودید، در مورد این که کسی اگه بخواد قربانی کنه آیا از همین وقت قربانیش رو تهیه کنه یا هر وقت که باشه؟ بله، کسی که میخواد قربانی بکنه حدیث باز در موردش اومده که کسی که قصد قربانی کردن داره قبل از شروع شدن 10 ذی‌الحجه خودش رو آماده بکنه. و حتی در بعضی روایات اومده که کسی که میخواد قربانی بکنه دیگه از موی بدنش اینها چیزی نگیره. حالا این درش اختلاف هست بین علما که حالا باید مثلا موش یا ناخنش نگیره یا بگیره، درش این خلاف هست. ولی خب اجازه میفرمایید توقفی میکنیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، یک توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و دو بخش از صحبت‌های امروز ما رو دیدید و مشاهده کردید و شنیدید که یکی توصیات به حجاج و دیگری توصیه به کسانی که نصیبشون نشده است که امسال را حج بروند چه اعمالی رو انجام بدن و چه کارهایی رو باید بکنند. در مورد کسانی که قصد قربانی کردن دارند از غیر حجاج چه کارهایی رو باید انجام بدن فرمودید؟ بله، نیت بکنه که خلاصه اون کسی که توان و قدرت مالی داره برای یعنی قربانی کردن این سنت ابراهیمی رو زنده بکنه و اجر و پاداش عظیمی داره که انسان به خاطر رضای خداوند این خون رو و این قربانی رو هدیه میکنه به حساب در راه خداوند. و خداوندم در قرآن که در سوره حج میفرماید لن ینال الله لحومها ولا دماءها ولکن یناله التقوی منکم. یعنی خداوند نیازی به این گوشت ها و این ریختن خون ها نداره، بلکه این تقوای شخص و خدا ترسی شخص رو میرسونه که خودش رو باید محک بزنه در به حساب زندگی. پس کسی که توانایی و قدرت ریختن خون داره و قربانی داره سعی بکنه برای خودش و خانوادهش حتما این عمل عظیم رو انجام بده که اجر بسیار عظیمی داره. بله، قربانی کردن. بسیار متشکرم. میریم سراغ بخش دیگری از اعمال حج. این که فرمودید که نیتش رو خالص کنه لله و بعد از اون وارد مرحله بعدی سفر کردن شروع میشه در سفر و تا میرسه به میقات. میقات چی هست؟ بله. و چند نوعه؟ بله. میقات اون چنان که از اسمش هست، یعنی ما 2 نوع میقات داریم. یکی میقات زمان یعنی وقت،
میقات از وقت گرفته شده. یعنی وقت حج دو نوع وقت ما داریم، یکی وقت زمانی میگن یا میقات زمانی و دیگری میقات مکانی. بله. میقات زمانی مختص زمان حج است، یعنی از چه زمانی حج، یعنی یا حاجی میتونه که اقدام بکنه و شروع بکنه برای سفر حج. میقات زمانی علما گفتن ماه شوال، ذوالقعده و 10 روز اول ذی‌حجه هستش. این بهش میگن میقات زمانی. 10 روز دیگه نمیرسه، 9 روز. بله، چون روز دهم دیگه عید دیگه تموم شده، یعنی به عرفه نرسیده. خب دیگه کسی که به عرفه رسید حج رو میتونه. حج رسیده. بله. پس این بهش میگن میقات زمانی. یعنی زمان حج. یعنی اگر کسی بخواد در شوال بره حج درست نیست، چون وقت و زمان حج نیست. شوال بله، شعبان مثلا. شعبان بله. بله. یا مثلا یا رمضان یا محرم مثلا. بله. پس از اول شوال، ذوالقعده و ذی‌حجه چیه؟ میقات زمانی هست برای حج. بله. حالا هر حاجی که در شوال یا ذوالقعده یا ذی‌حجه قصد حج بکنه، حجش درسته و این میقات زمانی بله. رو انجام ده. بله. پس در غیر از این 3 ماه کسی حق نداره بگه من میخوام برم به حج. نیت حج رو نمیتونه بکنه. بله. ولی عمره میتونه. بله. در طول سال میتونه عمره بکنه. اما میقات مکانی یعنی جایی که رسول الله صلی الله علیه و سلم تعیین کرده اند برای احرام بستن و نیت کردن به حج. پیامبر صلی الله علیه و سلم چند میقات رو و چند تا میقات مکانی رو به نسبت کشورهای مختلف. بله. این میقات های مکانی در حدیث هم اومده که وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم لاهل المدینه ذوالحلیفه. پیامبر صلی الله علیه و سلم مشخص کردن میقات مکانی برای اهل مدینه ذوالحلیفه که امروزه معروف است به آبیار علی. پس ذوالحلیفه تقریبا حدود 18 کیلومتر از مدینه فاصله داره. این میقات کسانی است که از مدینه میخوان به از مدینه و از کشورهایی که هم مسیرشون با مدینه یکیست. بله. و همچنین جحفه این میقات مکانی برای اهل شام و مصر و بلاد مغرب هست. یعنی اونها از اون طرف میان؟ از اون طرف میان. منطقه جحفه بهش میگن یا مکانی از بهش میگن جحفه. بله. و قرن المنازل سومین میقات مکانی است که برای اهل نجد هست و دول خلیج، کشورهای خلیج عربی. این به حساب بهش میگن قرن المنازل. بله. و یلملم میقات اهل یمن و کسانی که از اون ناحیه میان برای حج. و ذات ارق میقات اهل عراق هست. و وادی محرم یا وادی محرم بهش میگن، این میقات اهل طائف هست. و تنعیم که برای اهل مکه هست، برای خلاصه عمره بستن اینها. تنعیم. آیا برای حجاج اهل مکه باید برن میقاتی از خونه خودشون؟ نه، برای حج از خونه خودشون. اهل مکه از خود مکه احرام به حج میبندن. ولی کسایی که عمره نکردن به هر دلیلی، مانند زنانی که در عادت ماهانه بودن نتونستن عمره بکنن، میره تنعیم، میتونن برن تنعیم و از اونجا عمره کنن. یا تنعیم یا جعرانه بشیم، یک منطقه از باز جعرانه. اما کسانی که بین مکه هستن و بین میقات، یعنی اینها میتونن از محل سکونتشون احرام ببندن. از میقات که رد شدن دیگه محل سکونتشون میشه. اونایی که اهل اونجا هستن. اهل اونجا هستن. این میقات‌های این میقات مکانی است که باید شخص از اینجا احرام ببنده. یعنی اگر شخص از اینجا عبور کرد، یعنی یک مخالفه شرعی انجام داده و باید یک خون ریخته بشه. بله. یعنی اگر از اینجا احرام نبست به حج، یا باید برگرده به همین مکان و از اینجا احرام ببنده، یا اینکه باید یک قربانی بده. اوکی. بله. بسیار عالی. این هم از بحث میقات، یعنی به میقات که رسید احرام میبنده. بله.
و نیت حج رو میکنه. از همین لحظه شروع کنیم. حالا قبل از اینکه دیگه اعمال حج رو بگم، آیا شروطی برای وجوب حج هست؟ شروط صحت، شروط وجوب؟ 100% شروط وجوب حج، یعنی حج بر هر کس واجب نیست، باید شرایطی باشه. اولا شخص باید مسلمان باشه. اگر کسی غیر مسلمان باشه و بخواد حج اصلا قبول نمیشه که. یعنی اولین شرط اسلام. حالا قبول نمیشه، میشه صحت. آیا برش واجب هست؟ واجب که نمیشه بگی واجب دی. واجب ممکنه باشه. اون برمیگرده به اون اختلافی که بین اهل علم هست که آیا مطالبون به فروع شریعه و یا مطالب نیستن. بله. پس اسلام دومین چیز تکلیف هست، یعنی مکلف باشه شخص، یعنی بالغ و عاقل باشه. یعنی اگه بالغ و عاقل نباشه برش حج واجب نیست، فرض نیست، ولی اگر انجام بده ثواب داره، صحیح است، ثواب هم داره. حجشون صحیحه، حالا ثوابش بله. حجشون صحیحه ولی واجب نیست. ولی حج واجب از گردنشون ساقط نمیشه. بله. یعنی اگر پسر بچه‌ای که مثلا 8 سال 9 سال بشه بره به حج، حجش قبوله، اجرم داره، ولی حج واجب از گردنش ساقط نمیشه. یعنی وقتی به سن بلوغ رسید بعد دوباره مثلا این حج رو اگر توانا بود. بله. پس بالغ و عاقل باشه و آزاد باشه. یعنی برده، زمان قبل بردگی بوده. خب اگر شخص برده بوده دیگه حج میرفته، فرض نیست. بله. یعنی اینشون آزاده. تا زمانی که آزاد میشه برش فرض نیست. اینم از دین اسلام به خاطر آسان کردن احکام شرعی دیگری هم بر بردگان کم تخفیف داده شده تا بتونن انجام بدن. از شرایط دیگر وجوب حج استطاعت مالی و بدنی. بله. یعنی اگر شخص استطاعت مالی نداشته باشه، یعنی پولی نداره که بیاد سفر حج، پس حج برش واجب نیست. بله. یا اینکه پول داره ولی قدرت بدنی نداره، توانایی رفتن به حج نداره، بیمار است، مریضه، نمیتونه بره، پس حج برش واجب نیست. و پنجمین شرط اینه که وجود محرم برای زن. یعنی کسی، زنی که میخواد به سفر حج بره حتما باید با همراه اون محرم باشه. این به حساب شروط. آیا این شرط وجود محرم یک شرطی متفق علیه هست یا نه؟ متفق علیه نیست. بعضی از فقها گفتن. بعضی از فقها گفتن، ولی حالا بعضی از علما گفتن که اگر رفقه صالحی باشه یا یک گروهی از زنان باشه که به همراه اونها بره، اشکالی در اون نیست. چون اگر دو تا نقطه باید وجود داشته باشه. یکی این که برشون میگیم واجب نیست، فرق داره با اینکه بگیم قبول نیست. واجب نیست یعنی اینکه به خاطر اینکه آسان‌تر بشه براشون. یعنی مثل کسی که پول نداره. کسی که پول نداره اگه حج نره گناهی نکرده. یعنی اصرار نکنه که حتما من برم. زنیم اگه محرم نداره گناهی نداره. بله، گناهی نداره. یعنی شرع او رو مکلف نکرده. بله. که بگه حتما من باید برم، اگر نرفتن گناهکار هستم. نه، گناهی نداره، چون وجود محرم، خب خلاصه اونطوری که شما هم فرمودید، سفر حج سفر مشقتباری، اینم زن هست، ممکنه خدا نکرده اتفاقاتی بیفته، مریض بشه، احتیاج به شخصی داشته باشه که از اون مراقبت بکنه، وقت کسی نباشه خب دیگه مشکل میشه. پس باید محرمی باشه یا کسی باشه که از اون مراقبت بکنه. پس اینها را باید انسان مد نظر قرار بده و مهم فقط این سفر رفتن نیست. بله. این کلا شروط وجوب هست، حج هستش. بله بسیار عالی. بسیار. این شروط وجوب اینایی بودند که فرمودید. میرم شروط صحت. آیا شروطی هست برای صحیح بودن حج؟ خب همین شروط صحتش به حساب همین اموری است که ما گفتیم. انجام ارکان و واجباتش. شروط صحتش این هست که ارکان رو انجام بده. اولا ارکان حج یکی نیت هست که حالا در کتب فقه میگن احرام. احرام مقصود اینه که نیت کردن حج است، نه اینکه لباس احرام بپوشه. بله. لباس یا احرام پوشیدن اون جزو واجبات حج است. پس احرام یا نیت کردن جزو ارکان حج است، یعنی نیت بکنه. دوم وقوف در عرفات هست که الحج، چون که رسول الله الحج عرفه، یعنی حج خلاصه شد در عرفات. یعنی هر کسی به عرفه برسه حجش درسته. الحج عرفه. سوم طواف افاده هست که همون طواف رکن هست که روز 10 صورت میگیره. و چهارم سعی کردن بین صفا و مروه هستش.
این 4 رکن جزو ارکان حج هستش. بله، بسیار بسیار مهم این ارکانی که اشاره فرمودید. میام سراغ این که حالا اگه بخوایم واجبات رو بگیم بهتر است یا اینکه بریم سراغ این که حج رو چطوری انجام بدیم و شروع کنیم. حالا واجبات رو بگیم. واجباتش هم میگیم که خلاصه واجبات تقریبا. فقط قبل از اینکه این رو بفرمایید عذر میخوام، فرق بین ارکان و واجبات چی هست؟ بله، ارکان اگر نباشه حج درست نیست. یعنی مثلا کسی نیت نکنه یا کسی طواف افاده نکنه یا کسی وقوف در عرفات، حجش درست نیست. یا کسی سعی بین صفا و مروه نکنه، اون وقت باید چیکار کنه؟ یکی از اینا باید از نو برگرده و این رکن رو انجام بده. اگر وقتش باشه، اگر وقتش گذشته باشه باید سال آینده بیاد و انجام بده. مثال عرض میکنم، اگه کسی فرض کنی وقوف عرفه نداشته، بله این حجش درست نیست. این حجش باطله. ولی حق نداره از احرام بیاد بیرون و حق هم نداره که قطع کنه، ادامه میده مثل بقیه حجاجی که از ادامه میده، بعد از احرام میاد بیرون بعد اینکه تموم شد، ولی برش واجب سال دیگه هم حج کنه. بله این باید انجام بده. ما 1 دقیقه داریم تا پایان صحبتامون. اما واجبات اگر کسی انجام نداد حجش درسته ولی باید یک قربانی بده. و واجبات حج ما گفتیم که بستن احرام از میقات هست و وقوف در عرفات تا غروب شب و مبیت در مزدلفه تا طلوع آفتاب و برای کسانی که عذر دارن تا نیمه های شب، ماندن در منا شب‌های ایام تشریق و سنگ زدن به جمره ها به ترتیب و تراشیدن سر یا کوتاه کردن و طواف ودا و اگر حاجی متمتع یا قارن باشن قربانی باید بده. این واجبات. بسیار متشکرم از حضور شما جناب شیخ محمد رسول هاشمی. از شما بینندگان عزیز بسیار متشکرم. خدا رو میخونم که به ما توفیق عبادت بدهد و این حج رو از همه کسانی که عازم خانه خدا شده‌اند بپذیرد و به اونایی که آرزوی رفتن به حج رو دارن توفیق دهد و شرایط رو براشون مهیا سازد که بتونن اعمال حج نصیبشون بشود و این رکن رو انجام بدهند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.